درود و سپاس فراوان به همه شما مهمانان گرامی قدر، هواداران شعر ناب و ترانه های دلنشین. امروز هدف از جمع آمدن ما محفل شعر استاد سخن، شاعر خلقی تاجیکستان، برنده جایزه دولتی به نام ابوعبدالله رودکی، همچنین برنده جایزه بین پارلمانی بین المللی به نام چنگیز ایمتوف، استاد محمد غایب می باشد. اگر این روز گویند که بهترین وطن سرا از شاعران کیست، همه با یک آواز استاد محمد غایب میگن. اگر بعد 100 سال هم همین سوال گذارن، همه استاد محمد غایب میگن. اگر بعد 1000 سال هم گویند که وطن سرای بهترین ادبیات معاصر تاجیک کی است، استاد محمد غایب. یعنی استاد شعر جاویدانه دارد. مگو شاهنامه گپی 7 و 8 که تخم سیاست از آن سبز گشت. عجم زنده کردم بنوگی قلم، کی را در سیاست بود این رقم. ندانند ز ایجاد شست، ستون سیاست گپی شاعر است. و امروز باید ما به قدر و قیمت و به مقام و مرتبت عزت اکرام شاعران باید رسیم. اهل قلم، اهل ضیا، اینها برنده آبروی اعتبار تاریخ، آبروی ملت به نسل‌های آینده هستند. شاعری که مادرزاد شاعر است، شاعری که طبیعتاً شاعر است، شاعری که واقعاً هم برای ملت تولد شده است، کمی در کم است. در همه دور زمان همین خیلی بود. مثلا در زمان حافظ شاعران بودند که مقام مرتبتشون از حافظ بلند بود، اما شعرشون شعر زمانوی، شعر همان روزه بود. و سالها حافظ مون، سعدی مون و دیگران و چند تن از کلاسیکانی که ما و شما میدونیم. و استاد محمد غایب بهترین شاعر عصر است که عصرهای عصر مقام مرتبت شعرش آبروی اعتبار ملت را حفظ میکند. هشدار به ما ز غفلت خوابی ماست، 100 پیک بهار در تب و تابی ماست. در پایه کوهی نام و دریای سخن، او راغون شعر و غزل نابی ماست. و با اخلاص تمام، با عزت اکرام به اندازه نسبت سخن نسبت شاعر، استاد محمد غایب را بر روی صحنه بخوانیم. مرحمت استاد. همدیاران عزیز، سرحال خوش آمدید و محفل ما و محفل شعر و شاعری. من خوشبختم که شما رو دارم، خوشبختم که دربارم سخنهای خوب میگن. درد شاعری، بار شهرت بسیار گران است. به همین هم خود به خودم افسرده میشوی، به همین هم خود رنگزرد میشوی، مجروح میشوی. خودت میدانی و خدای آفریده و خلوتت همون دفتر و قلم. یک کس به آن رنگی که است تصور کردن نمیتواند. برای همین تشکر و سازماندهندگان جمع آمد به این محفل، خصوصا و وزارت فرهنگ. من هم در خانه باشم به یاد یگان کسی شما نمیشه، به یاد خلق وطن هیچ چیز آفریده نمیشه. از همه شاید کنده شوی، از خودت هم کنده میشه، لیکن از مردمت، از وطنت، از محیطی که در آن به وایه رسیدی تا لحظه واپسین کنده نمیشوی. خواهی نخواهی یک نیروی هست که تأثیر میکند. خوابت را به بیداری تبدیل میدهد، راحتت را به زحمت تبدیل میدهد و نمیگذارد که عمرت یگان لحظه بیهوده برود. برای همین آنچه که در مدت سالهای ایجادی بیش از 50 سال با این راه رفتم، راستیگر تعطیل رو ندیدم. همه روز زحمت از این کارهای راهبری بود، از این کارهای ایجادی. غیر از این با آدم تنها بودن نمیتواند، شاگردان دارد، مولی او را میخواند، نصیحت میکند. چون که به ما هم درس داده بودن، نصیحت داده بودن. وقتی شما بسیار بزرگان که امروز نیستن و نامشون در زبان است، این دو خود از ما دریغ نداشته بودن. حیات همین خیلی است.
هر کس در نوبت خود یک حلقه زنجیر است، باید هم آن را دوام دهد. خشه اقبالم از دان علم رویده است، خشه اقبالم از دان علم رویده است، لاله امیدم از صحرای غم رویده است. رنگ موی سر دیگر شد از فشار زندگی، این سفیدی از نمکزار ستم رویده است. چشم راه آرزو سرگشته تر از ما ندید، جای هر یک نقش پا صدها قدم رویده است. تربیت تولید را بخشد حیات جاودان، تربیت تولید را بخشد حیات جاودان. نقش ما در دفتر از لطف قلم رویده است. گوشت شد از سوختنها صاحب نام کباب، گوشت شد از سوختنها صاحب نام کباب. تخم شهرت به عذاب بیش کم رویده است. امروز شکرانه میکنیم که ثمر محنت خود را میبینیم، در صحنه های کلان گفتگو میکنیم، معرکه های دیگر را آباد میکنیم. همه این از آسودگی و خوشبختی ما است، از ثمر صلح و وحدت است، از ثمر زندگی آسوده حالانه است که این خود به خود به دست نمی آید. رفتن و ناآمدن باید زی آب آموختن، سودشی لختی جگر را از کباب آموختن. از سری دنیا گذشتن کاری هر نامرد نیست، باید این همت بلندی ز آفتاب آموختن. باید این همت بلندی ز آفتاب آموختن. یاری خدا رو تو کردی شبی ما را، برگرمی امید رساندی حبی ما را. نوری خیردت گشت مددگار و شیناندی، بر مسندی امید مهو کوکبی ما را. با امری خدا رو تو کردی شبی ما را. یک باری دیگر خنده بلب می شده باشد، کردی تو پر
خنده شیرین لبی ما را از جنگ نشانش یکینه باید که جهان ختم کند مکتبی ما را با امری خدا رو تو کردی شبی ما را نظری مسندی آینده ای دوره بر نور رسد بر دیگر مسندی ما را گویند بزرگان سخنت با بی بزرگی دانند همه اعظمی مذهبی ما را با امری خدا روز تو کردی شبی ما را یک باری دیگر خنده بلب نشده باشه کردی تو پرد خنده شیرین لبی ما را از جنگ نشانش یکینه باید که جهان ختم کند مکتبی ما را با امری خدا رو تو کردی شبی ما را برگرمی امید رساندی تبی ما را باید که جهان ختم کند مکتبی ما را ای جوان بر قامت خمگشته پیرانیگر ای جوان بر قامت خمگشته پیران نگر رفته رفته زندگی باری گران میشه برای همین با گذشت هم خاطره ها کاسته می شود فراموش خاطره می شود اون چه که در ایام جوانی از یاد می دانستی اون گفتن نمیتونه بعد که تعدادش بسیار شد باز و فراموشی میبرد هرگاه که دور حکم برق باران می شود دیدگان صورت ابر بهاران می شود باز بر گوشم رسد آواز خصم از راه دور در جوابش بشنوم بانگی وطندار جسور ببر خشمم از پسی تلهای لب بیرون شود ببر خشمم از پسی تلهای لب بیرون شود سایه روز ظفر از غار شب بیرون شود سایه روز ظفر از غار شب بیرون شود گویم این صحرا زمین کهنه بنیاد من است گویم این صحرا زمین کهنه بنیاد من است این قلمرو ملک میراثی اجداد من است جور بیرحمانه تاریخ باز آید به یاد ننگ میهم پروری در خون من گردد زیاد بگذرند از کوچه اندیشه من کاوه ها چقدر پرچمداران و مبارزان بگذرند از کوچه اندیشه من کاوه ها قصه دارند از درختان بزرگم ناوه ها برای یک نوه ساختن یک چناری 300 ساله را دل جگرش هم میرزانن ای همیشه تا اونجا را آب میبرن
از یک همون ساحل به ساحل خورد. بگذرند از کوچه اندیشه من کاوه ها، قصه دارند از درختان بزرگم نوه ها. خونبهای غور مرگان را ستانند آن همه، جان خلق از مور پرورها رهاند آن همه. گر فریدون داد بر هم شوکت ضحاک را، گر فریدون داد بر هم شوکت ضحاک را، پاک کرد از گرد زهرآلود آب و خاک را. آن کروش زربزن لرزان تخت دور را، آن کروش زربزن لرزان تخت دور را. واژگون کرد و ستون و پایه های جو را. آن امیر حمزه من شد سپر شمشیر را، آن امیر حمزه من شد سپر شمشیر را. دوست می دارند مردان خراسان شیر را. گرچه خورد در لباس دوست فند از دشمنش، لیک مرگش جاویدانی کرد نامی میهنش. داشت اسکندر هم از اسپیتمین من حذر، داشت اسکندر هم از اسپیتمین من حذر. در دیارم خصم شد محروم از شادی ظفر. خور در ختلان شکستی سخت اردوی عرب، در نگاه لشکرش شد روزی روشن تیره شب. قدر دانش رو دیگر فهمیش به عالم زنده کرد، قدر دانش رو دیگر فهمیش به عالم زنده کرد. ملت تاجیک را امام اعظم زنده کرد. اینا که باز تاریخش هم میخونید. خان اسماعیل دیوان بخارا خیش را، مرهم آسودگی بخشید، مرهم آسودگیش و سینه های ریش را. تازی نو آید به کف گنج جهان معنوی، تازی کف آید به کف گنج جهان معنوی. سام غوری خست سامانی گرفت از غزنوی. قهرمان تیمورملک برخاست دید دشمنم، گفت گوری خصم خود را با سلاح میکنم. گر خراسانی بداند شهرت فاطمه را، داند اون نخونده از تاریخ ملکش نیمه را. نیمی تاریخ ملک میداند. اگر بداند که این از مغولستان تا سرحد چغسلواکی امی زن حکمران بود. طاهر و اسحاق ختلانی در این صف بودند، تا بر روزی واپسین شمشیر بر کف بودند. مسته ها را شورشی واسه اگر هشیار کرد، مسته ها را شورشی واسه اگر هشیار کرد. خفتری ایام را عینی زینا بیدار کرد. جمع آورد و همه گنجی پریشانی مرا، یافتن مشکل حسابی سینه ریشانی مرا. زنده ای 100 بار مرگش دیده را یاد آورم، نخل صدها کنده برگش دیده را یاد آورم. بعد صدها ظلم آزادی نصیبم گشته است، بعد صدها ظلم آزادی نصیبم گشته است. بعد غمهای فزون شادی نصیبم گشته است. دارد اکنون کشوری من پیشوای خویش را، دارد اکنون کشوری من پیشوای خویش را. هم نشان و هم سرود و هم لیوای خویش را. ثروت آزادیم را تا ابد دارم نگاه، ثروت آزادیم را تا ابد دارم نگاه. تخت بخت و شادیم را تا ابد دارم نگاه. اینجا سخن رفت از باب تاجیک وطن ملت. واقعا افتخار می ارزد، با شرطی که افتخار زبانی نباشد، افتخار جانی باشد، افتخار آینده دار باشد، اندیشه های دور باشد. آن افتخار است. افتخار لحظگی و کفزنی نه، افتخار ملی، غایه ملی.
این افتخار به غایه ملی تبدیل یابد. اون افتخار است. میگن من از تاجیک بودنم افتخار میکنم. البته افتخار باید میکنی، زیرا که تاجیکستان ریشه از تاجیک است، از تاجیک سر می شود. چخیر به نام کشور که افتخار نمیکنی؟ اینجا یک ملت نه، هزارهای کس دیگر تمام جهانی که ریشه همین ملت است پیش رو میاد، افتخار ملی می شود. به تو دارد سازی دل آهنگی به تو از چشمم پرد نوری نگاه، با خیالی تو گذارم پا با خیالی تو گذارم پا بحر دردی من توی مردم گیا، بحر دردی من توی مردم گیا، طبیب مومن در شامی منی، پرچمی ناموز در بامی منی، از بهاری بخت پیغامی منی، از بهاری بخت پیغامی منی. تاجیکستان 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 ریشه نامی منی، تاجیکستان ریشه نامی منی. گرچه باشم در دیگر ملک و مکان، در زمین باشم و یا در آسمان، باز فکرم سوی تو باشد روان، باز فکرم سوی تو باشد روان، نیز به تو در تنم آسوده جان. تاجیکستان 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 ریشه نامی منی، تاجیکستان ریشه نامی منی. پیشوا کرده سیمایت دیگر، شهر و ده و دشت و زهرایت دیگر، نور می روید زی دریایت دیگر، نور می روید زی دریایت دیگر، در جهان هم می شود جایت دیگر، پرتوی مومن در شامی منی، پرچمی ناموز در بامی منی، از بهاری بخت پیغامی منی، از بهاری بخت پیغامی منی. تاجیکستان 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 ریشه نامی منی، تاجیکستان ریشه نامی منی، تاجیکستان ریشه نامی منی، تاجیکستان ریشه نامی منی. یک وقت استاد سرکی بلاف یک شعری
تیرمو استاد بزرگسابی را خوند. در اونجا نوارها کردگی، با نوارها پوشاندگی صورت قبلگاهش بود. اونجا قبلگاهش در سر خیرمانی غله بود، اما وابسته با معنی شعر تیرمو آورده بود. بعد را باور کنید دیدن دیگر توب نآوردم، گریان شدم. بعد نوشتم چند میسش که میگم شما در دور نظر کردنم راهی یادی وطن کردن است، شام سحر کردنم یادی وطن کردن است. مادری دلسوز رفت، مادری دلسوز رفت، مهری شب و روز رفت، یادی پدر کردنم یادی وطن کردن است. و خاطر یک موی سفید تمام قلم را یاد میکنید. تاب خورده میره کلبه پدری، گذشته ها تا یاد میکنید. این از سرود و خوب که و از اون شعری نو به دنیا می آید. گرچه در آن کهنده حالی کسی نیست به، گرچه در آن کهنده حالی کسی نیست به، خانه و در کردنم یادی وطن کردن است. بانگی تاریخ در پس پشته های ابرالود تا به دبر سیاه مثل دود. کی همان گوشه را زد از آتش، کی همان گوشه را زد از آتش، آید آوازی ناله‌داری رود. از کی نالی، از کی نالی که جای خدا داد پیش آمد بدویر آمد زود. برق یاد آورد از اسکندر، برق یاد آورد از اسکندر، خان و منسوستر از آتش بود. از قتیبه اثر جهالت ماند، جان از آن جانستان نمی آسود. در زمان امیر اسماعیل خز مردان با خیرت افزود. در زمان امیر اسماعیل خز مردان با خیرت افزود. دست مذهب ولی جدا میکرد، تار مقصودی رغزه را از پود. در فرح ملک باد غم میگشت، در فرح ملک باد غم میگشت، رودکی راه غصه میپیمود. اول هر واقعه میشه از دل شاعر دانشمندانش عالمانش میگذرد. در فرح ملک باد غم میگشت، رودکی راه غصه میپیمود. سوخت شاید ز آه فردوسی، سوخت شاید ز آه فردوسی، پایه تخت دولت محمود. بود مغول از درنده هم بدتر، کرد صدها نوشتر و نابود. بعد کشتار قاتل عطار گفت با زندگی خود پدرود. اونم تلخ کف شده مرد از وقت فهمیده اولیا را کشت. زاری درمان شد که بر سینا جورها کرده هم جزا فرمود. زاری درمان شد که بر سینا جورها کرده هم جزا فرمود. حرف حافظ بلند خوش افتاد، خال شد نقطه خطی مقصود. از خراسان بمان تنها نام، خراسان بزرگ میگم، از خراسان بمان تنها نام، آن دیاری بزرگ شد محدود. تاجیک از هر حوادث ایام حیفظ تنها زبان خود بنمود. تاجیک از هر حوادث ایام حیفظ تنها زبان خود بنمود. گنج گم کرده را نخواهی یافت، نیست از باری باغ حسرت سود. می شود نفع جوی و خاطر بین، عاقبت همنوای نای رود. فقان میکنه حسرت میکشه که دیگر فایده ندارد. مرده دیگر نباید زیست، مرده دیگر نباید زیست، هست از یاد بود به مولود. کاروان رفت باید اکنون کرد، فکر حفظ قلمرو موجود. همیشه هم باید ما حفظ کنیم که از دست ندیم. بیغم پرزیننگ ناموسش، هیچ صاحب وطن نشد خشنود. تا غم نخری شادی صاحب شادی نمیشوی. ناله رد بانگ تاریخ است، ناله رد بانگ تاریخ است.
در پس پشته های ابرآلود. اکنون یک شعر دیگر میخونم که این ساده است، ساده است و دیگر معنی هم دارد. این شعر رو با تقویت میبخشد. یک روز از دیه آمسته بودم، در نشابی از قشلاق همسایه تا مرکزی دنغره راه نهایت نشاب است. در همونجا 4 کودک عروبچه زوادی یعنی سمکه داره، یک 3 تاش داره. معلوم است که بچه های دستون درازتر است. یک تاش عروبه خودساخت داره که از چوب بدر از که همون شریکی پچه که زنگ زده را یافته است عروبه کرده است. همون رولش هم از چوب است. وقتی که نشابی تیزتر که حرکت میکند دیگر چوب توب نمیارن، میخوره تاثیر میکنن، چرخا میپره، با میگیره در سر میخطی جا با جا میکنه و با سوار میشه، افتخار میکنه که او را دریا کنه که او علاقه در نشابی رسیده. از این سه اونا سبوق میبرن ریزینی از چرخاشون، این باشه سر گردن کده میروه، جان کنده. نه که عروبه یا فرقیت دارد، اما فرقیت در همین شعر است. یا فرقیت دارد دیگر چی را باید خاطر میارد. دارد این طفل عروبه کهنه، چوب و چرخش درست پر از زنگ، میخواست از چوب اگر برون گردد جا به جایش کند به ضرب سنگ. گاه ویران عروبهش گه ساز، در ره پشت بارهش بینم، در فرازی عروبهش در پشت، در نشابی سوارهش بینم. بین همسالهای گندم رو، همین که خشوب میتوانده گندم رو انا یک از دیگر چی شهادت میده، سرسبزی و دیگر. بین همسالهای گندم رو زرد رو است اگرچه مثل جو، ذره خیش رو نمیداند کمتر از هر عروبه‌داری نو. گرچه باشد عروبه‌اش کهنه، گرچه او کهنه پیرهن دارد، لباساش هم کهنه. گرچه باشد عروبه‌اش کهنه، گرچه او کهنه پیرهن دارد، لیک دارد عروبه‌اش پرچم. لیک دارد عروبه‌اش پرچم، نیست نادار او وطن دارد. منم داراترین آدم، وطن دارم، کمی خود رو نگویم کم، وطن دارم. ننالم از گرانباری، نپرسم از کسی یاری، نگیرم قامتم را خم، وطن دارم. غریب افتادگان را جشن از ماتم ندارد فرق، مرا جشن است در ماتم، وطن دارم. وقتی در غریبی روزی تولد تماشا 10 کس 20 کس جمع میشه و تبریک میکنه، ای ماتم خانه در بدتره. وقتی در وطن در خانه ماتم هزاران کس میآید، ماتمت به جشن تبدیل می‌یابد. من نمیاد در نظر دارم، مرا جشن است در ماتم، وطن دارم. پی سرسبزی خاکش و مثل ابر افلاکش، با چشم سینه دارم نم، وطن دارم. نشانی او نشانی من، سرودش در زبانی من، با بامم جلوگر پرچم، وطن دارم. منم داراترین آدم، وطن دارم. صدایم بشنود عالم، وطن دارم.
وطن دارم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم وطن دارم کمی خود را نگویم کم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم ننالم از گران باری نپرسم از کسی یاری نگیرم قامتم را خم وطن دارم وطن دارم نگیرم قامتم را خم وطن دارم وطن دارم ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری ندانم وقتی بیماری بجز مهری وطن داری بدردی جانی خود مرهم وطن دارم وطن دارم بدردی جانی خود مرهم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم نشانی او نشانی من سرودش در زبانی من بابامم جلوگر پرچم وطن دارم وطن دارم بابامم جلوگر پرچم وطن دارم وطن دارم پای سرسبزی خاکش با مثلی ابری افلاکش با چشمی سینه دارم نم وطن دارم وطن دارم منم داراترین آدم وطن دارم وطن دارم صدایم بیشنود عالم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطن دارم وطنداری هم با زبان نمی شود با گفتار نمی شود آنچه که در دل دیده است مشاهده می گردد این روز نشود فردا می شود برای همین کوشش میکنم که در وقت آفریدن شعر در این موضوع همه محبت نامه شما در علم ملت خلق راحت عذاب و دیگر پهلا را جمع آورده بعد همون یک شعر آفر که در اون شعر باید سیماهای آدم رو بتابد فدایان وطن بتابد و اون وقت اندک تسلای دل می شود وگرنه حساب نمیکنه و این آفریدن این شعر هم دشواری دارد لیکن کوشش میکنیم که به قدری توان همون تیرمان به هدف برسد همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداری است همان راهی که پایانش نمیبینم وطنداری است همان دردی که درمانش نمیبینم وطنداری است تنور از آتش و آب نمکدارش غذا گیرد تنور از آتش و آب نمکدارش غذا گیرد ولی که خوردن نانش نمیبینم وطنداری است همان مردی که از تیری عدو دارد جراحت ها همین قدر تیر خورده یه جا شکایت نمیکنه ای دردش نمیگه باشه خودش میبره همان مردی که از تیر عدو دارد جراحت ها
ولی چشمان گریانش نمیبینم وطنداری است. اگر فکری وطن در سر نباشد سر چیکار آید؟ اگر فکری وطن در سر نباشد سر چیکار آید؟ دل خالی ز ارمانش نمیبینم وطنداری است. همان کس مشکلاتی راه امر خویش میجوید، همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداری است. همان مشکل که آسانش نمیبینم وطنداری است. البته دورتر اندیشه کنیم، این دیار، این خاک زمین همه مانندند، در همه جا هم زمین ها هست، گوشه های مانند است، لیکن وطن نیست. تو اونایی که دوست نمیداری در اونجا همون دریا باشد، همون رود باشد، همون سبززارها باشد، کوه ها باشد، دیگر نمیفراید. حتی میوه‌جات پالزی رو در زمین خاک خودش بمونی، همونجا انبار کنی وزوتی ویران نمی شود. تصور کنید اگر همین تربزه یا خرجه در همون خاک خودش یکم چاهواره بکنی و همون خاک خودمون وزوتی ویران نمی شود، چون که از همون خاک غذا گرفته به همون عادت که و خاطر همون خشن دیگه هم شاید دیگه بداره، در جای دیگه برای زود دیگر می شود. برای همین میگن وطن مادر، وطن بهای جان، وطن شیرین تر از جان. همین گپ از همین جا سرچشمه گرفته است. بفهمی من ممکن بود دیگرتون خوبتر وسیع‌تر شدید، لیکن برای که در این جمع آسوده زندگی کنیم، آسوده خواب کنیم، غممون به شادی، گریه‌مون و خنده تبدیل یابد، برای این چقدر آدم‌ها از دنیا رفتن، جان کندن، تنی بی‌سر شدن، در غارا مردن، در دره ها مردن، کسی درک نیافت، لیکن برای وطن قهرمانی ها کردن. این ملک اجدادی را با ما باز میراث گذاشتن. برای حفظ وارثان فدایان سپر شدند، برای حفظ وارثان فدایان سپر شدند، با فکر پاره های جان کباب خون جگر شدند. پی دفاع زندگی با مرگ سر به سر شدند، پی دفاع زندگی با مرگ سر به سر شدند. با لب ترانه ظفر تنی جدا ز سر شد، با لب ترانه ظفر تنی جدا ز سر شدند. و پیش رو جلوگر درفش کاوه هر دم است، بشر پرستی اولین کروش ما به عالم است. زیرفتگان به درد ما 1000 ساله مرهم است، زیرفتگان به درد ما 1000 ساله مرهم است. زمین سبز بخت ما ز دیده های پرنم است، زمین سبز بخت ما ز دیده های پرنم است. سرود رود بخت ما ز آه چشمه غم است، سرود رود بخت ما ز آه چشمه غم است. سرور ما نشانه 1000 ساله ماتم است، سرور ما نشانه 1000 ساله ماتم است. 1000 جان دهیم اگر به حفظ این وطن کم است. وطن نه لعل و نه گوهر بهای جان آدم است. به جسم ما ز شیرکش غرور و ننگ شیری است، به جسم ما ز شیرکش غرور و ننگ شیری است. سلاح زندگی ما شجاعت و دلیری است، شعار ما فتاده رو همیشه دستگیری است. نشان خاص خلق ما سخا و چشم سیری است. زمان امتحان ما، زمان امتحان ما زمان سروری ماست و کارزار زندگی
پی دلاوری ماست، با گوش مردم جهان زبان مادری ماست و صحنه زمان سخن زی نقش آفری ماست. زی سربلنده ها نشان بلندی لوای ماست، زی سربلنده ها نشان بلندی لوای ماست، زی ریشه فدایان نشانه پیشوای ماست. با پیش روی جلوگر درفش کاوه هر دم است، بشرپرست اولین کروش ما به عالم است. زی رفتگان به درد ما هزار ساله مرهم است، زمین سبز بخت ما زی دیده های پرنم است. هزار جان دیم اگر و وسین وطن کم است، وطن نه لعل و نگوهر بهای جان آدم است. این بلندی رمز استقلال خلق تاجیک است، تخت بخت و منبر اقبال خلق تاجیک است. این منار صلح و برج پابجای وحدت است، قلعه امید و کاخ بیگزند دولت است. این بلندی هیکل عینی و ترسزاده است. این بلندی هیکل عینی و ترسزاده است، هیکل سربازی در حفظ وطن جان داده است. این بلندی نردبان است. زینه این بلندی نردبان است، این بلندی جاده است، پا به هر یک زینه‌اش صاحب وطن بنهاده است. این بلندی راهی از پایان به بالا رفتن است. این بلندی راهی از پایان به بالا رفتن است. زینه‌های آرزوی سوی فردا رفتن است. زینه‌های آرزوی سوی فردا رفتن است. این بلندی یادگاری دوره آزادی است. چشم کس از دیدنش پر از نگاه شادی است. این بلندی سربلندی کروش ثانی است. این بلندی سربلندی کروش ثانی است. طرح میهم پروری به مثل در انسانی است. این نشان از پیشوای چهرهش نورانی است. نسخه از قوله شاهنشاهی سامانی است. این بلندی بحری از مرکز وطن رو دیدن است. شهر نیست که اینجا با وجه برای. این بلندی بحری از مرکز وطن رو دیدن است. کشوری سبزی پر از باغ و چمن را دیدن است. ملک نامش در جهان غلغل فکن را دیدن است. ملتی آسوده یک جان و تن را دیدن است. استاد ترساده میگن در نظر بسیار ساده میتوه، لیکن اون آفریده یک آفریده است که از داستانهای بزرگ، از رمانهای بزرگتر است. هرگاه ما را سراغ میروی، از میان کوچه باغ میروی، منزل ما آنقدر هم دور نیست که هرچی در چشم شما منظور نیست. اینه ببین، هرگاه ما را سراغ میروی، از میان کوچه باغ میروی. همه همیده آبادی دیاره، همه همیده گلکاشکونه. منم همیده گفتم که تمامی سرسبزی های مملکت در همه جای اشاره کنم که این بلندی میبینی. همه جاش از اینجا مثلا تو سرحدی خیتای مثلا سرسبز باغ راغ دیگر چه که حوست میآید، حوست میآید. بعد میگوی که شکر نمیخواد. یک روز قشنهای سرحدی شد، یک شعر نوشتم، چراغ سرحد نام دارد. یک شعر مشکل تر میخونم یا آسان تر که و طور ذهن شما باری زیادتی نشود. چراغ سرحد، دیدبان از کوه سارد میکنم، دیدبان از کوه سارد میکنم، لشکر از کوه قطارد میکنم. سوی دشمن نورهای دیده را،
سوی دشمن نورهای دیده را آفتابی نیزه دارد میکنم. چون عقابی دوربینم تا به چشم سرمه خاکی مشکبارد میکنم. چشمه هایت جمع اشک شادی است. چشمه هایت جمع اشک شادی است. آب دل چون چشمه سارد میکنم. تا شدم صاحب ترا دلخون شدم. تا شدم صاحب ترا دلخون شدم. افتخار از لاله زارد میکنم. ای بهای جان قربان گشتگان، ای بهای جان قربان گشتگان، من زیارت هر مزارت میکنم دل رو چراغی سرحدت، میکنم دل رو چراغی سرحدت، صبح روشن شام تارت میکنم. بسته راه خصم با دیواری تن، بسته راه خصم با دیواری تن، میژه‌ام را سیم خارت میکنم. میژه‌ام را سیم خارت میکنم. جان شیرین به تو در جسم است تلخ. جان شیرین به تو در جسم است تلخ. جان شیرین را نثارت میکنم. آن مربع که نشد پایم مکعب گشتم. کوادرات که کار نیامد کوب شدم. خدمت بود که اگه آن مربع که نشد پایم مکعب گشتم. سادگی رو عجل خونده مرکب گشتم. برای چی شما در شعر مرکب تر خوندم؟ سادگی رو عجل خونده مرکب گشتم. داشت از خواب اثر بس که سبقهای زمان، داشت از خواب اثر بس که سبقهای زمان. من بیدار پی جستن مکتب گشتم. تا برم پی که چی فریاد خاموشی دارد. تا برم پی که چی فریاد خاموشی دارد. شب بیدار باشه آخران برگ میافته یا باران میچکه درک میوی. تا برم پی که چی فریاد خاموشی دارد. چشم بگشاده درون میجه شب گشتم. دل من سر نشد از نگاه سرد حسود. پختتر باز در آتش کده تب گشتم. دوره لایی و خامی اثری نیز گذشت. دوره لایی و خامی اثری نیز گذشت. پخت خیشتم که رها از در قالب گشتم. پخت خیشتم که رها از در قالب گشتم. عشق پیدا شود از سوختن سختی وجود. عشق پیدا شود از سوختن سختی وجود. از هوس تافته رو طالب مطلب گشتم. و خدا داده دهد بنده تن از ناچاری. بعدی صدها غزلم بیت مخاطب گشتم. یک سخن فاش کند فاشگه اسرار نهان. یک سخن فاش کند فاشگه اسرار نهان. تا دهنواز نگرده لقبم لب گشتم. دفتر عمل وفادار پر از حرف دل است. آن کتابم که 300 قصه مرتب گشتم. آن کتابم که 300 قصه مرتب گشتم. شمع خاکی محمد ز چه افلاکی شد. شمع خاکی محمد ز چه افلاکی شد. پرتوم رو پری خود کردم و کوکب گشتم. گوش حرف راهبر باید کنیم. تاکید میکنم پیشوای معظم ملت که زیرکی را از دست ندید. زیرکی سیاسی را هوشیاری سیاسی را از دست ندید. این تاکید یک گپ یادی نیست. این شربتی بسیار چیز پیش رو میآید. گوش حرف راهبر باید کنیم. دورتر نوری نظر باید کنیم. دستی ننگی خود سپر باید کنیم. چشمه ها را هم گوهر باید کنیم.
در همه میدان ظفر باید کنیم، تاجیکستان را دیگر باید کنیم. یک زمان مشهور در دنیا بودیم، بین نوآموز ها دانا بودیم، بحری درمان همه سینا بودیم، صاحب دیوان مولانا بودیم. باز خود مشهورتر باید کنیم، تاجیکستان را دیگر باید کنیم. از تنور آن باید کنیم، راستگوی خوله ارمان کنیم. از تنور امر باید میان کنیم، بحری روسرخی میلت جان کنیم. خیش را خونی جگر باید کنیم، تاجیکستان را دیگر باید کنیم. نیلوفر و سربرگ سمن را نفروشد، یک برگ خزان رنگ چمن را نفروشد. زر می رود از دست، با آن مهر نبندید، یک ذره این خاکی کان را نفروشد. بندید سگ نفس که آن سیر نگردد، در دشت که مانید دمن را نفروشد. خب میگه آدمی در دشت ماندگی میگن کو دارند زگلهای وطن رنگ، دارند زگلهای وطن رنگ. با دشمن اطلس نفروشید، شکن را نفروشید که باز مال خسان نگم. اطلس نفروشید، شکن را نفروشید. از میژه و ابروی دیگر نسخه نگیرید. خانما بسیار پیروی میکنن به دیگرها. از میژه و ابروی دیگر نسخه نگیرید. یک موی خدا دادی بدن را نفروشید. به داغ گل نیست بجز چهره مادر، به داغ گل نیست بجز چهره مادر. آن لاله رخساره زن را نفروشید. رنگی که به آن آب رسد اصل کند گم، رنگی که به آن آب رسد اصل کند گم. میرید زی محتاجی و تن را نفروشید. پنهان بکند شرمگه مرده خود را، پنهان بکند شرمگه مرده خود را. از پخته ملک از کفن را نفروشید. دشمن نشود دوست فراموش نسازید، دشمن نشود دوست فراموش نسازید. بر عهد تیجهد سخن را نفروشید. تاریخ بدون نیک فراموش نسازد، تاریخ بدون نیک فراموش نسازد. گردی فرحی غصه شکن را نفروشید. از خلعت هستی، از خلعت هستی نرود داغ خیانت، از خلعت هستی نرود داغ خیانت. جان را بسپارید و وطن را نفروشید. این شعر در روزهای نوسازی های سرحدی نوشته بودم. انا بر دردی فریبی زندگی تن ندهم، بر خیرمن گنج گردی میهن ندهم. ناموس متاع پرچم تقدیر است، یک رشته از آن به دست دشمن ندهم. اگر روی وطن را تو نبینی، اگر روی وطن را تو نبینی، قرار جان و تن را تو نبینی. اگر روی وطن را تو نبینی، قرار جان و تن را تو نبینی. سیاهکاری نکن که بعد مردن سفیدی کفن را تو نبینی. سیاهکاری نکن که بعد مردن سفیدی کفن را تو نبینی. زنده باشد وطنداران عزیز، همدیاران گرامی که وقتی خود را دریغ نداشته به صحبت بنده آمدید.
سجان که کنی غیر حبیبت نشود بگانه دمی در طبیبت نشود گر سنگ به ملک کوه سارت فکنی از خاک وطن گرد نصیبت نشود سجان که کنی غیر حبیبت نشود بگانه دمی در طبیبت نشود گر سنگ به ملک کوه سارت فکنی از خاک وطن گرد نصیبت نشود حامی ملکی کهن مایه سنگ دیواری وطن مایه شعر مردانی زمان مایه ملک خود را پاسبان مایه حامی ملکی کهن مایه سنگ دیواری وطن مایه شعر مردانی زمان مایه ملک خود را پاسبان مایه مایه بر درد فیره بی زندگی تن ندیهم بر خیرمنی گنج گردی مهن ندیهم ناموس متاعی پرچمی تقدیر است یک رشته از آن به دست دشمن ندیهم بر درد فیره بی زندگی تن ندیهم بر خیرمنی گنج گردی مهن ندیهم ناموس متاعی پرچمی تقدیر است یک رشته از آن به دست دشمن ندیهم حامی ملکی کهن مایه سنگ دیواری وطن مایه شعر مردانی زمان مایه ملک خود را پاسبان مایه حامی ملکی کهن مایه سنگ دیواری وطن مایه شعر مردانی زمان مایه ملک خود را پاسبان مایه مایه ننگ در هر کاری موی ماست ننگ شان و آبروی ماست چشمی ما چشمی نشانگیر است حفظی کشور حفظی تقدیر است سجان که کنی غیر حبیبت نشود بگانه دمی در طبیبت نشود گر سنگ به ملک کوه سارت فکنی از خاک وطن گرد نصیبت نشود سجان که کنی غیر حبیبت نشود بگانه دمی در طبیبت نشود گر سنگ به ملک کوه سارت فکنی از خاک وطن گرد نصیبت نشود حامی ملکی کهن مایه سنگ دیواری وطن مایه شعر مردانی زمان مایه ملک خود را پاسبان مایه حامی ملکی کهن مایه سنگ دیواری وطن مایه شعر مردانی زمان مایه ملک خود را پاسبان